bienvenue sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre le vocabulaire pour parler des sensations, des émotions et des sentiments. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از مجموع درس های زبان فرانسه با Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. و اما امروز قرار هست واژگان مربوط به توصیف و بیان احساسات و علایقمون و صحبت در مورد همه چی، در مورد حواس پنجگانه و تمام این کلمات رو یاد بگیریم. پس حتما در درس امروز با من همراه باشید. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur le bouton clochette pour la dernière vidéo. On y va. Tout au long de la journée, on a des sensations, des émotions et des sentiments. En parler, c'est parler de la vie, du monde qui nous entoure et de soi. Autrement dit, c'est parler de la vie. در طول روز ما درباره احساساتمون حرف میزنیم. البته من 3 تا کلمه به کار بردم که حالا در موردش توضیح میدیم. سانساسیون، اموسیون، سانتیمان. در مورد احساسات مختلفمون داریم حرف میزنیم. در واقع وقتی که احساساتمون رو بیان میکنیم، داریم در مورد جهانی حرف میزنیم که ما رو احاطه کرده. یا به عبارت دیگه داریم در مورد زندگی حرف میزنیم. زندگی ما در هر لحظه پر از حواس، احساسات مختلف است. از دیدن و شنیدن گرفته تا احساس سرما و گرسنگی، تشنگی، خشم، نفرت و غیره. پس میبینید هر لحظه ما با این احساسات در ارتباط خیلی نزدیک هستیم و خیلی خوبه که بدونیم چجوری در مورد هر کدومشون باید در زبان فرانسه صحبت کنیم. اول از همه بپردازیم به 3 تا کلمه‌ای که داریم. Une sensation. Une sensation. جمله که براتون نوشتم چیه؟ J'ai chaud. J'ai chaud. J'ai froid. خب sensation به احساسی میگیم که به سانس، به لو سانس بستگی داره، یعنی به حواس پنجگانه. احساس سرما میکنیم، گرما میکنیم و حالا غیره، با یا چیزی رو که میشنویم، صدای بلند، صدای کم، اینا میشه این نوع احساسات رو ما میگیم سانساسیون. Une émotion. émotion هم باز احساس هست، ولی مثل چی؟ Je suis content, je suis heureux ou je suis contente pour moi, je suis heureuse. یعنی من خوشحالم، راضیم. این هم یه احساس هست، یه احساس قلبیه. Un sentiment. Je suis amoureux ou je suis amoureuse. خب اگه آقا بگه میگه amoureux، اگه خانم بگه amoureuse. من عاشقم. Il est jaloux. او حسوده. خب چه فرقی حالا هست بین اموسیون و سانتیمان؟ سانساسیون که تکلیفش معلوم شد، مربوط به حواس پنجگانه ماست، حس بویایی، شنوایی، چشایی و غیره. اما اموسیون حسی که درونیه، در قلب ما هست. ممکنه یه روز از خواب بیدار میشین، خیلی خوشحال باشین، ناراحت باشین، غمگین باشین. حسی که نسبت به چیز خاصی نداریم، درون ما وجود داره. اما سانتیمان حسی که ما نسبت به چیزی یا کسی داریم و در طول زمان این حس باقی میمونه. این پس فرق اینهاش. و اما قبل از اینکه ببینیم چطور در مورد این احساسات مختلف صحبت کنیم، بریم سراغ حواس پنجگانه که قاعدتا ما باید ببینیم، بشنویم، لمس کنیم، بچشیم تا بتونیم یک حسی داشته باشیم. خب توی جدول دارید میبینید لو سانس. ما 5 تا حس داریم. On a 5 sens. خب و میبینید 5 تا سانس رو، حس رو، حواس پنجگانه. لو سانس به معنی حس هست که اسم اون در واقع حس رو براتون میگم. بعدش لورگن اون اندامی که به اون حس مربوطه رو براتون میگم. و بعد l'action اون عمل، او لو ورب یا اون کاری که انجام میدیم، اون عمل رو چی میگیم. La vue خب دارید میبینید دیگه میشه چی؟ حس بینایی ما. لورگن c'est l'œil ou les yeux. خب اندام مربوط به بینایی چی هست؟ قطعا چشم یا چشمان. l'œil, les yeux. Et les verbes sont regarder ou voir. خب چه فرقی با هم دارن؟ regarder, on regarde d'abord, on regarde et après on voit. نگاه میکنیم اول، به یه چیزی نگاه میکنیم بعد میبینیم.
خب پس فرق دیدن، نگاه کردن و دیدن هست. regarder میشه نگاه کردن، voir میشه دیدن. Le deuxième sens, c'est le goût. Le goût. L'organe, c'est la langue. خب لانگ به معنی زبانه و این زبانی که در دهان ما هست هم همون لانگ هست. پس لو گو میشه حس چشایی، لا لانگ حس اندامش میشه زبان ما. خب فعلی که برش داریم چی هست؟ دو تا فعل داریم باز. گوته، دگوسته. دگوسته، گوته، دگوسته. خب دگوسته و گوته هر دو معنی چشیدن هست. ما این چیز رو میچشیم و بعد همون طعمش رو باز حس میکنیم یا میچشیم. چشیدن دیگه همون چشیدن فعل دیگه فکر نمی‌کنم براش داشته باشیم. Le troisième sens, c'est le toucher. Le toucher, on touche quelque chose. Toucher, حس لامسه هست. Et l'organe, c'est la peau. La peau. پوست ما هست. اندام حس لامسه میشه پوست. ما با پوستمون حس میکنیم چه سرما باشه، گرما باشه یا درد باشه. Le verbe, c'est le toucher. toucher. خب پس خود toucher یعنی لمس کردن. نه touche pas. یعنی دست نزن، لمس نکن. خب و خود حس هم هست le toucher. حس بعدی لوی. لوی نیست، اون ضمیر در واقع مفعولی نیست و لوی نیست. لوی او لوی حس شنوایی هست. Et on utilise notre oreille, l'oreille. گوش اندام حس شنوایی هست. و باز برای شنوایی، برای لوی ما دو تا فعل داریم. entendre et écouter. D'abord on écoute et après on entend. خب écouter یعنی گوش دادن. باز مثل تفاوت بین regarder و voir هست. ما اول نگاه میکنیم بعد میبینیم. حالا برای حس شنوایی چی میگیم؟ on écoute après on entend. گوش میدیم بعد میشنویم. و حس آخرمون l'odorat حس بویایی هست. et l'organe c'est le nez. بینی ما اندام حس بویایی هست. و فعلی که داریم فعل سانتیر هست. سانتیر. خود سانتیر یعنی حس کردن. مثلا یه وقت میگین je me sens malade مثلا. خب احساس بیماری میکنم. اما سانتیر برای حس بویایی هم به کار میره. چرا؟ چون میگیم این بو رو حس میکنم دیگه، نمیگه بو رو بو میکشم. پس فعل سانتیر برای بویایی به کار میره. خب انواع حواس رو دیدید، حواس پنجگانه، فعلای مربوط بهشون. و حالا بریم ببینیم برای هر کدوم از این حس هایی که گفتیم از چه ساختاری باید استفاده کنیم که بتونیم احساسمون رو بیان کنیم. Pour exprimer des sensations qui traduisent des besoins. برای بیان احساساتی که traduisent یعنی میگن در واقع نشون میدن des besoins نیازهای ما رو، در واقع برای بیان نیازهامون از فعل avoir استفاده میکنیم. خیلی راحت avoir. par exemple avoir faim گرسنه بودن. avoir soif تشنه بودن. avoir chaud گرم بودن. avoir froid سرد بودن. avoir sommeil یعنی خوابالود بودن. یعنی وقتی میگیم ژ sommeil یعنی خوابم میاد. مثال هم خب صرف میکنیم. فعل avoir رو قطعا دیگه همتون بلدید صرف کنید. j'ai faim j'ai soif j'ai sommeil من خوابم میاد. اینها هر کدوم به نوعی نیاز ما نشون. Pour exprimer des sensations qui traduisent son état général. état général یعنی وضعیت عمومی، مثلا حالا وضعیت بدن، اون احساسی که داریم تو اون لحظه. از دو تا فعل میتونیم استفاده کنیم. یکی فعل être هست، مثلا میگه خستم، رو فرمم، حالم بده، مریضم. یا فعل se sentir که فعل پرونومینال هست، فعل در واقع دو ضمیره هست se sentir. خب به چه صورت استفاده میکنیم؟ هر دو تا رو میتونید به کار ببرید. برای همین من جفتش رو نوشتم. se sentir ou être en forme. رو فرم بودن. یعنی من احساس میکنم رو فرمم یا من رو فرم هستم.
se sentir ou être mal احساس میکنم بدم یعنی حالم بده se sentir ou être bien و حالا هر حس دیگه که ممکنه داشته باشیم توی جمله به چه صورت فعل être رو که بلدید صرفش رو je suis fatigué اگر من بگم یه او هم آخرش باید بنویسم je suis fatigué خستم ou je me sens fatigué احساس خستگی میکنم je me sens en forme احساس میکنم رو فرمم je me sens malade je me sens mal احساس میکنم حالم بده خوب نیستم پس از se sentir و être میتونیم استفاده کنیم و اما pour exprimer la douleur douleur به معنی درد هست خب قطعا احساس درد هم یک سانساسیون دیگه یکی از حواس هست یه ساختار خاص براش داریم avoir mal à plus un nom یعنی از ساختار ثابت avoir mal à استفاده می‌کنیم به اضافه یک اسم که البته این اسممون قطعا با ارتیکل میاد حالا بستگی به اینکه فمینین یا ماسکولین باشه ما میتونیم بگیم alla یا e pour masculin alla pour féminin e avec une x pour les pluriels par exemple j'ai mal à la tête j'ai mal à la tête سرم درد میکنه سردرد دارم او j'ai mal au dos j'ai mal au dos کمرم درد میکنه یا کمر دردم خب میبینید اینجا دو کمر سه ماسکولین پس گفتیم j'ai mal au dos la tête c'est féminin on a dit j'ai mal à la tête سردرد دارم خب تقدیر میکنم همچنان یک قسمت دیگه از درس باقی مونده ببینیم برای اموسیون و سانتیمان چه اصطلاحات رو میتونیم به کار ببریم Pour exprimer des émotions ou des sentiments on peut utiliser les deux verbes être ou avoir برای بیان اموسیونمون یا سانتیمان هم میتونیم از فعل être استفاده کنیم هم از فعل avoir بریم یه تعدادی از این اکسپرسیون ها رو ببینیم être content یعنی خوشنود بودن راضی بودن خوشحال بودن je suis content de vous voir از دیدن شما خوشحالم être en colère یعنی عصبانی بودن je suis en colère être vexé به معنی متاسف بودن به معنی رنجیده بودن آزرده بودن مثلا یک کسی یه حرفی میزنه vous dites je suis vexé خب من آزرده خاطرم رنجیدم être étonné je suis étonné یعنی شگفت زدم مثل سورپرایز انگلیسیه یعنی متعجبم شگفت زده être heureux خوشحال بودن هست بازم یا être joyeux و heureux هر دوتا معنی خوشحال میده دیدیم برای سال نو میگیم joyeux Noël یا heureux یا مثلا je suis heureux je suis joyeux هر دوتا معنی خوشحال بودن هست برعکسش le contraire c'est malheureux به معنی ناراحت بودن یا متاسف بودن هست دقت کردید که بعد از فعل être ما همه اینها صفت بود که به کار بردیم content, vexé, malheureux, joyeux و همه این صفت‌ها بر طبق فاعلتون حتما باید با فاعل مطابقت کنند masculin و féminin فعل avoir رو هم میتونیم به کار ببریم برای تعدادی از این احساسات اما حواستون باشه که بعد از فعل avoir on utilise un nom بعد از avoir ما اسم به کار ببریم دیگه صفت به کار نمیبریم avoir peur ترسیدن j'ai peur یعنی من میترسم avoir honte یعنی شرم داشتن j'ai honte یعنی من متاسفم من شرم دارم شرمسارم avoir la tristesse خب برای بعضی از اون احساسات رو که ما حالا صفت به کار بردیم میتونیم باز اسمش رو هم اینجا به کار ببریم avoir la tristesse به معنی غم و ناراحتی یعنی غم دارم میتونیم هم بگیم je suis triste غمگین هستم هر دو تا حالت به کار میره avoir le bonheur
به جای اینکه بگیم مثلا je suis heureux میتونیم بگیم j'ai le bonheur، یعنی باز خوشبختم، این سعادت رو دارم، این خوشحالی رو دارم. j'ai la joie، به جای اینکه بگیم je suis joyeux میتونیم بگیم j'ai la joie، باز هم یعنی خوشحالم. او j'ai la malheur، malheur رو اسمش میشه la malheur. دقت کنید bonheur masculin هست میگیم le bonheur، malheur féminin هست میگیم la malheur، یعنی ناراحتم یا متاسفم. Et les expressions pour exprimer des sentiments. اصطلاحات expression یعنی اصطلاحات برای بیان sentiment. باز هم میتونیم از فعل être یا avoir استفاده کنیم. être triste. خب باز هم triste گفتیم به معنی غمگین بودن هست. triste رو من هم بالا نوشتم avoir la tristesse، پایینم نوشتم. چرا؟ ما میتونیم همینجوری با خودمون احساس غم بکنیم یا میتونیم از یه چیزی ناراحت باشیم. پس تو هر دو گروه اموشن یا سانتیمان قرار میگیره. amoureux، je suis amoureuse de lui، من عاشق اونم. amoureux، amoureuse pour féminin masculin، c'est masculin. être jaloux، il est jaloux، اون حسوده، حسود بودن. être amoureux یعنی عاشق بودن. être orgueilleux، یک کمی تلفظ این کلمه سخت هست، دقت کنید این ای بعد از ژ رو نمیخونیم، فقط برای این اومده که ما این ژ رو با صدای گ تلفظ کنیم. orgueilleux، orgueilleux یعنی مغرور بودن. je suis orgueilleuse، من مغرورم، غرور دارم. و باز هم میتونیم از avoir استفاده کنیم، مثلا بگیم j'ai de l'assurance. l'assurance یه معنیش بیمه است، ولی وقتی میگیم j'ai de l'assurance یعنی من اعتماد به نفس دارم. j'ai de l'assurance de parler au milieu de public، dans la public. من اعتماد به نفس اینو دارم که در میان جمعیت صحبت کنم. خب این هم از اصطلاحات و فعل‌هایی که میتونستیم برای بیان احساساتمون استفاده کنیم. به پایان یک درس دیگه از درس‌های زبان فرانسه رسیدیم. امیدوارم درس امروز رو هم با دقت دیده باشید. نکات مهمش بر خودتون یادداشت کرده باشید. حتما سعی کنید با کلمات، واژه‌ها و عبارت‌هایی که یاد می‌گیرید جمله بسازید. تمرین و تکرار فراموش نشه تا درس‌ها رو خیلی خوب بتونید یاد بگیرید و از اونها در مکالمات روزمره‌تون استفاده کنید. و فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. Je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.